درود بر دوستان گرامی. امیدوارم که حالتون خوب باشه. بارود رهنما هستم و یک بار دیگه با یه ویدیو جذاب در خدمت شما. قبل از هر چیز سپاسگزار میشم من رو حمایت کنید، کانال رو سابسکرایب کنید و به دوستاتون معرفی کنید. این ویدیو رو لایک کنید و کامنت یادتون نره. با من همراه باشید. همونطور که از تایتل ویدیو متوجه شدید، امروز میخوایم با هم آنباکسینگ ژیون کرین 2S انجام بدیم. با من همراه باشید.